سخنچینی و فساد رو ببنده که در آینده کسی بر علیش نقشه نچینه، بدون که پیش پادشاه صاحب مقامه و صاحب قدرته. و اینجا مکیر به معنای مکانتیه که مخصوص یوسفه، هر کسی اونو نمیتونه به دست بیاره. ورزا در قرآن این کلمه چند جا وارد شده. وقتی که خداوند راجع به وحی صحبت میکنه میفرماد که راجع به جبرئیل انه لقول رسول کریم ذی قوة عند ذی العرش مکین، این سخن قاصد بزرگواری است که پیش صاحب عرش داره مکانته. مقصود اینجا که یوسف علیه و نبینا السلام پیش پادشاه مورد اطمینان قرار گرفت و او دیگه همه کاره کشور شد، هم پیش پادشاه مورد اطمینانه و هم بین مردم مورد قبوله. و آنچه که امروزه ما در جوامع میبینیم، در جوامع معاصر خودمون، میبینیم که یکی از این دو میزان مختل میشه. یا شخص پیش حاکم مورد اطمینانه که مردم قبولش ندارن، یا پیش مردم مورد قبوله لیکن پیش حاکم مورد قبول نیست. ولذا واجب بر حاکم، بر ولی امر اینه که کسانی را در حکومت، در دستگاه اجرایی بگماره که هر دو صفت رو داشته باشند، هم به اصطلاح امروز کشور ما مکتبی باشند و هم مردمی باشند و هم امانت داشته باشند، هم مورد اطمینان ولی امر باشند. اگه این دو صفت رو داشته باشند مسئولین، میزان حکومت معتدل میشه. وقتی که یوسف این سخن از حاکم شنید، از پادشاه شنید که انک الیوم لدینا مکین امین، تو امروز دیگه از اون حالتهای گذشته تمام شده برات، پیش ما بزرگوارید، صاحب مقامید، نخست وزیرش کرد و یوسف ازش خواست او رو به کاری بگماره که مرتبط به خوابشه، همون خوابی که قبلا یوسف تعبیر کرده بود که 7 سال میخوابی. قال تزرعون 7 سنین دأبا فما حصدتم فذروه بسنبله، 7 سال پی در پی شما کشتزار میکنید، بعد اونها رو انبار کنید، جز اندکی رو که میخورید، بعد از اون 7 سال سخت خواهد اومد و تا آخر آیه. خب این یک کار اقتصادیه، این نیاز به برنامه ریزی داره، نیاز به حسن تدبیر داره، نیاز به علم و نیاز به دانش داره. ولذا درخواستی رو که یوسف کرد مرتبط به واقعیتی که خواهد اومد بر طبق خوابی که شاه دیده بود. ولذا پادشاه وقتی که تحقیق کرد، سوال کرد، بیان کرد، جستجو کرد، وقتی که به این اطمینان رسیده بود که این زندانی کنعانی، این جوان دانشمند پاک و مبرئه، پاک دامنه، مظلومانه داخل زندان شده، وقتی از علمش شنید، از عفتش شنید، چه مونده که انجام بده؟ پادشاه یعنی و قال الملك ائتوني به استخلصه لنفسی، بیاریدش تا من اونو خاصان خود قرار بدم. پادشاه میخواد به یوسف تقرب بجویه. استخلصه لنفسی، تا او رو از مقربان خود قرار بدم، تا نخست وزیر کشور قرارش بدم. وقتی با یوسف سخن گفت، انسان تا مرد سخن نگفته باشد، عیب و هنرش نهفته باشد، انسان زیر زبانشه. وقتی باش حرف زد
منطق عجیبی درش دید، حکمت عجیبی درش دید و پیامبره و اگر یوسف اینطوری پیامبر خدا که افضل الانبیاء چطور با کمالش، با تواضعش، با علمش، با زیرکیش، همه این صفات رو قرآن نقل میکنه تا اینکه مؤمن جزئی از این صفات رو در خودش داشته باشه. از هر کدوم از این صفات، از عفت، از انصاف، از حلم، عفو، کرم، بخشش، شجاعت، دقت. ولذا به یوسف که تو الان بزرگترین مقام مملکت رو دارید. الان یوسف سرگذشت عجیبی داره، از چاه به قصر رسیده، برادرانش اونو تو چاه انداختند که بینام بشه، کسی اونو نشناسه. رسید به قصر بنانی خادم، دوباره در همون قصر شد نخست وزیر کشور. ولذا خداوند میفرماد که ان ربی لطیف لما یشاء انه هو العلیم الحکیم. پروردگارم به هر چیزی که بخواد با لطف میرسه و علیم و حکیم اونه. عذر میخوام. و این داستان تا حدی بر هر مؤمنی میتونه منطبق بشه. شما وقتی پاک دامن باشید ببین که خداوند چطوری بهترین همسر رو نصیبت میکنه. وقتی امانت دار باشید ببین چطوری به راحتی زندگی میکنید. وقتی صادق باشید، راستگو باشید، ببین چه آوازه‌ای پیدا خواهید کرد، چه مقامی در جامعه پیدا خواهید کرد. هر چیزی در این دنیا هم نصیب داره. و یوسف در وضعیتی قرار گرفت که همه انگیزه های فساد و فاحشه درش بود در اون شرایط. و بعضی از اهل علم اومدن موضع یوسف رو بررسی کردن. مثلا اگه یک پیرمرد عمرش بزرگه یه زنی بگه، یه زن زیبایی بگه که معاذالله، بلکه این مرحله گذرانده، اون قدرت و جوش جوانی رو گذرانده. درسته که اجر داره، لیکن اجرش مثل یک اجر جوان مجرد نیست که زیر فشاره. ولذا اهل علم نقاط مهمی رو جمع کردند که چطور ارزش این عفت و پاکدامنی یوسف و جوانی که ازش پیروی کنه بالاتر میره از هر کس دیگه. خب مثلا دوستی زن در غریزه انسانه، در غریزه مرده و اگر کسی این غریزه رو نداشته باشه نقص داره. لیکن با این حال یوسف میگه معاذ الله، پناه بر خدا، در صورتی که جوانه. اگه پیر می بود اجر می داشت، لیکن اجر جوانی چیز دیگریه. ولذا یکی از بهترین چیزهایی که خداوند دوست داره توبه جوانه. توبه کردن در جوانی شیوه پیامبری است، وگرنه در پیری هر گرگ درنده میشد پرهیزکار. خداوند وقتی یک جوان توبه میکنه، با خداش صلح میکنه، باز میگرده به خداش، پیش ملائکه افتخار میکنه، میگه ببینید بنده هم شهوتش رو به خاطر من ترک کرد. احب الطائعین و حبی للشاب بالطاعة اشد. من مطیعان رو دوست دارم، لیکن جوان مطیع رو بیشتر دوست دارم. ولذا این سوره و این داستان برای جوانان بهترین عبرت میتونه باشه، بهترین درس و سرمشق میتونه باشه. بلکه مخالفت با هوا و هوس کردن در جوانی خیلی سخت‌تر تا پیری. و اما من خاف مقام ربه و نهى النفس عن الهوى. اما کسی که از مقام پروردگارش بترسه و نفسش را از هوا و هوس نهی کنه و جوان غریزه ها درش شعله‌وره از جوانی، از بخصوص که مجرد هم باشه. اگه
متأهل باشه بگه که معاذ الله مثلا اجر داره، لیکن اجر جوانی که مجرد و زیر فشاره با این حال هم میگه معاذ الله، پناه بر خدا، اجرش بیشتره. و علاوه بر این یوسف اینجا غریبه، کسی نمیشناسدش نسبت محیط خودش. انسانی که در محیطی که غریب باشه اون حالت اجتماعی رو که در شهر خودش داره نداره، چه باسا که نفسش بیشتر فریبش بده. ولذا جامعه هایی که عددشون کمتره منضبط ترند. شما اخلاق در قریه نگاه کنید، در شهرهای کوچک نگاه کنید، مردم منضبط ترند، برای که همه همدیگه رو میشناسند و آنها یک خانواده هستند. اما در شهرهای بزرگ هیچ که به هیچ که نیست. اینجا میبینید جوان مجرد غریبه، یه زنی هم که اونو دعوت کرده زن بد شکلی نیست، زنی است دارای مقام و منصب و زیبایی و اوست که خواهانشه. همه اینها از انگیزه های انگیزه هایی است که میتونه انسان رو وادار معصیت کنه. و با این حال خداوند توفیقش شد، به خدا پناه برد و به این معصیت گرفتار نشد. و شوهرش هم انسان با غیرتی نیست که معنیش کنه، قدرتی بهش نداره. فقط اینو گفت که انه من کید کن، این از کید شماست و کید شما بزرگه. به جای اینکه منفجر بشه، به جای اینکه یوسف از خانوادهش دور کنه از زلیخا، همه چیز سر جاش گذاشت. و این نشون میده که شوهر زلیخا انسان با غیرتی نیست، انسان متساهلی مثل بسیاری از انسان های امروزی متاسفانه. و با این حال خداوند حفظش کرد. وقتی که در این امتحان پیروز شد، در همون قصر خداوند به حکومتش رسوند. قال اجعلنی علی خزائن الارض انی حفیظ علیم. این سخن اولا اطمینان یوسف رو میرسونه که اونچه که داره میاد نیاز به اداره حکیمانه داره. باید اونچه را در سالهای حاصل خیزی و فراوانی که میاد انسان با نقشه باید جمع کنه، پس انداز کنه تا در سالهای سختی به دردش بخوره. خب اینجا همطور که قبلا هم عرض کردم فقط یه شبهه میاد که اهل علم اونو بررسی کردن که چطور یوسف دنبال مقام میره، با وجودی که یک قاعده کلی ما در اسلام داریم که کسی که مقام بخواد مقام بهش ندهید. اینجا دو جواب هست. یکی این که این در شرع اونا نبوده، در شرع ماست. لیکن این جواب عادیه. اینجا مقصود این نیست. یوسف مقام نمیخواد بلکه خود به مقام برسه، بلکه کسی نیست که این مشکل رو حل بکنه. ولذا اون این مقام رو میخواد برای اینکه راهی برای دعوت باشه، برای پیاده کردن رسالتش باشه و نجات کشور باشه و کشورهای همسایه. و گاهی شرایطی پیش میاد که فرصت این نیست که مردم بمونن تجربه بکنن. باید کسی که خودش مطمئنه بره جلو، اگر نه کشتی با هر که داره غرق میشه. شما فرض کنید یک کشتی داره در وسط دریا در میان امواج گردباد اومده، کار رو مشکل رسیده و ناخدای کشتی دست پاچه، لیکن یه شخصی که خیلی از خود ناخدا هم با خبره تره میاد میگه این کار منه، کشتی رو نجات میده. و قبلا هم ناخدای کشتی اینو میدونه
ولذا برش واجبه در چنین وضعیتی که شخصی رو که ازش وارد تره فرماندهی کشتی رو به عهدهش بذاره تا از این گردباد نجاتش بده. و وقتی که کسی دیگه نباشه و انسان بدونه که تنها فرد مورد نظر بر این پسته، بر این مقامه، برش واجبه که پیشنهاد کنه. خزانه کشور دست من بده. در سالهای خوشسالی از اون طلا و نقره میگرفت. کسی طلا و نقره نمی داشت، جواهر دیگه می داشت، ازش میگرفت در مقابل امانات، یعنی یا مقابل گندمی که بهشون میداد، یا چارپایانشونو، یا حتی بعضی بچه هاشونو می آوردن میفروختن و تا اینکه خودشون از گرسنگی نجات بدن. و یوسف در این سالهای در این خوشسالی، در وقت این خوشسالی تونست به راحتی هم مصر رو نجات بده و هم پیرامون مصر رو. این سیاست شدید رو گذاشت برای اینکه مردم اسراف نکنن در سال خوشسالی، زیاد نخورن، زیاد نمیدونم خرج نکنن. در حدیثی هست که پیامبر خدا صلی الله علیه و میفرماد که مؤمن با یک معده میخوره، کافر با 7 معده میخوره. امروز که متاسفانه وضع عوض شده. امروز مسلمان نماها اسرافشون از کفار 1000 برابر بیشتره. غذاهایی که فقط ریخته میشه نگاه کنید در کشور اسلامی. و به هر حال این سالهای خشکسالی نیاز به نقشه کشی داشت، نیاز به برنامه ریزی داشت که از هر گونه اسرافی جلوگیری بشه. و این سیاست رو که اجرا کرد، هر انسانی به اندازه نیاز خودش میخرید و میرفت. وقتی که جالب اینجاست، وقتی که دوباره سالهای فراوانی پیش اومد، خوشسالی رفت شد، یوسف هر آنچه را که از اینا گرفته بود با پس داد. ازش سوال شد که چرا این کار کردید مادامی که شما میخواستید اینا رو پس بدید؟ گفت برای که هر انسانی کمترین حد امکانو در سالهای خشکسالی با خودش میبرد و الا حرص به خرج میدادند و مسائل اقتصادی رعایت نمیکردند. خب تا اینجا توقف کنیم ببینیم که در واتساپ شما چه خبره. آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
ما که در این ماه شعبان هستیم، غیر از رمضان بیشترین ماهی رو که بیشترین روزها رو پیامبر میگرفته در ماه شعبان بوده. خداوند من شما توفیق بده. آقای دکتر علی هدایت شده، خیلی متشکرم. آقای یوسف، آیا پرخوری از علامات کافر است؟ پرخوری اسرافه، بله. از علامات کافر که چه ارز کنم؟ از علامات کفر نیست، که از علامات اسرافه. سلام، شماره واتساپ برنامه مولازاده چنده؟ همین است عزیزم. و بنده یک جوان 20 ساله هستم، میخوام برام مدرسه دینی راهنمایی هم کنید. شما، من نمیدونم، سلام بر شما، من نمیدونم الان برنامه زنده بنده رو میبینید یا نه. و در مدرسه لاهور که ایرانی قبول نمیکنن، و اگر و در عربستان هم پاسپورت ایرانی کسی قبول نمیکنه الان، و در خلیج هم چنین. نمیدونم شرایط شما چیه و تا چه حد درس خوندید. اگه بیشتر توضیح بدی شاید بتونم راهنماییت کنم. آقای ابو انس از شبکه زلال معرفت، آیا کسانی که در آسیای میانه، تاجیکستان، ازبکستان، افغان و غیره سعید زاده میگویند این حقیقت دارد؟ مقصد از سید زادیه. سید زاد چه بسا حقیقت داشته باشه. سید زاده یعنی از اولاد پیامبر. و در هر جا، نه در مناطقی که شما ذکر کردی، در همه دنیا اسلامی هستن، چه در میان عرب چه در میان عجم. خانم زهرای هدایت شده از مازندران، علیکم السلام و رحمت الله. همانطور که میدانید به لطف الله داریم به ماه خیر و برکت نزدیک میشیم. اگر زمانی روزی کسی نتونست بر اثر کسالت روزه بگیرد، در ازای آن چه کاری باید انجام؟ به خاطر کسالت نمیشه روزه نگرفت. روزه رو اگر انسان مریض بود نتونست، بله، انسان مریض یا مسافر میتونه روزه رو بخوره ولی عوضش رو بگیره، اما فقط مجرد که کسله نه. پدرم در قید حیات مادرم ازدواج دوم انجام داد، البته صیغه کرد. آن زن هم زن خوبی نیست. از آن زن 2 بچه هم دارد. آیا این بچه حلال هستند؟ خود صیغه نادرسته. خود صیغه ازدواج نیست، زناه. لیکن در اینجا شبهه
ازدواج وجود داره ولذا نمیشه گفت این حرام هستن، چون شبهه ازدواج وجود داره. و تازه اگر بچه حلال زاده هم نباشه گناه بچه چیه؟ بعد فوت مادرم آنزا را به خانه مادریمان آورد و دارن زندگی میکنم. من با پدرم قطع رابطه کردم. آیا کارم اشتباه هست؟ به خاطر صیغه نه، نباید قطع ارتباط میکرد، چون صیغه گناهه، کفر نیست. لیکن شرک بدترین گناهه. در طی این سالها که پدرم ازدواج دوم انجام داد، مادرم خیلی عذاب میکشید. آن زن به هر طریقی مادرم را اذیت میکرد. پناه بر خدا. پدرم هیچ وقت به ما بی احترامی نمیکرد، ولی چون این زن را به خانه مادرم آورد ما از اون ناراحت شدیم. نه شما حق نداشتید ناراحت بشید و با او قطع رابطه کردیم، اینم حق نداشتید. البته ما اصلا با زن دومش هیچ وقت ارتباط نداشتیم. نه، چون حق پدر رو رعایت نکردید. الان براش دعای خیر بکنید، دستش از این دنیا کوتاهه. آقای سلطان سلیم: امامزاده تیر چراغ‌آور در جمهوری شیطانی. امامزاده تیغ چراغ‌آور، اینم شد. ارتفاعات شهرستان صحنه امامزاده تیره‌بر. این اینجا میبینید به اینجا تخیل بستن امامزاده تیره‌بر. عاشق بود پرستی اند. آخوند جامعه رو چنان فاسد کرده. آزمایش حلال زادگی و حرام زادگی در رژیم جمهوری اسلامی. بچه سیغا دیگران میگن حرام زاده. ابواب حدیث قوقاییه، ولی یه حدیث دیدم قیمتیه. این حدیث رو کی نقل کرده؟ دشمنترین دشمنان امیرالمومنین یعنی عایشه. ام سلمه میگه عایشه به من گفت ما از وقتی که شنیدیم پیغمبر گفت محب علی حلال زاده است و دشمن علی حرام زاده است، عایشه میگه بچه های کوچیکی که 2 ساله 1 ساله 3 ساله، بچه های کوچیک رو اگر شک میکردن این باباشه یا نه، میآوردن مقابل امیرالمومنین گفتن این آقا رو دوست داری یا نه. اگه میگفت دوست دارم شکی نداشتن که این حلال زاده است، اگه میگفت دوست ندارم شکی نداشتن که حرام زاده است. بعضی ممکنه بگن آقا بچه است عقلش نمیرسه، شاید الکی بگه حضرت رسول الله کلامش کلام خداست. مسخره. اولا این سخن دروغه، کل این حرف دروغه، آقا درستش کرده و به حضرت عایشه صدیقه نسبت میده. فقط باجگیری علنی مولوی عبدالحمید از ایرانیان بلوچ، این چه حرفیه؟ شما همچین آدمی نیست که باج بگیره. هر قربانی که اینجا کشته میشه یک رانش را به حوزه بپرستید و انشالله این بتوانه خدمت برای تو بهترین. هم بعد گوشت شما گوشت قربانی همونی که طلاب بخورن. هر گوسفند یا شتر یا گاوه که ذبح کردید یک رانش را به حوزه بپرستید و این یک توصیه اینه فراموش نکنید و اینه به دیگران برسونید. توصیه دیگر اینه که مسجد خیلی بدهکاره و بدهکاریاش هم سنگین رو. آقا این که باجگیری نیست که، مردم تشویق میکنه که به حوزه کمک بکنن. این باجگیریه؟ خب از مردم کمک نکنه کی کمکشون بکنه؟ انصاف به خرج بدید در هر چیزی دوستان، ظلم نکنید. روز عید هر نفر 100,000 تومان بیاره با خودش. اگر 100,000 ولی اگر خیلی
فقیر و تنگ دسته و نداره 50,000 تومان بیاوره و این انشالله روز عید با بهترین صدقه شما و بهترین خیرات شما آنه که خانه خدا ساخته بشه. نه، این باجگیری که نیستی چی؟ بلکه تشویق در راه خداست، برای مسجده، برای حوزه. و خواهش میکنم انصاف رو نسبت به همه رعایت کنید. اگرچه بنده از مشی ایشون، از روش ایشون خوشم نمیاد، مشی سیاسیش، لیکن نباید انسان به کسی ظلم کنه. ولا يجرمنكم شنآن قوم على ان لا تعدلوا اعدلوا هو اقرب للتقوى. آقای ابوالفتح کسوری از لاهور بله، شما تفسیر رو معرفی کردی ولی که به زبان اردوه. آقای عثمان محمدی. سلام علیکم و رحمت الله. استاد عزیز، خوبی شما؟ سلامتی؟ سلام. استاد، در مورد تفسیر مولا عبدالغنی بدری نظر شما چی استاد؟ چون ایشون معمولا یعنی محورشون اینطور که گفته میشه محور توحیدی هست و تقدسگرایی و بدعات رو اینها رو احیانا رد میکنن در تفاسیر خودش، در صحبت‌های خودش. بعد بحث من یعنی من بدری رو عالم نمیدونم. بدری یکی از باندهای مولا عبدالحمیده، برای زده بستن خوبه و تفسیرش هم گوش نکردم، برنامه‌اش اصلا گوش نمیکنم. ایشون شمشیر عبدالحمیده، مثل بقیه باند عبدالحمید که اونجا هستن. امترین فیلتر شکن در ایران. پس از بالا رفتن احتمال ایجاد محدودیت تو اینترنت و فیلتر کردن اینستاگرام و تلاش حکومت برای فیلتر کردن فیلتر شکن‌های امن و ارائه فیلتر شکن‌های جاسوسی، تو این ویدیو بهترین فیلتر شکن‌هایی که هنوز جمهوری اسلامی نتونسته اونها رو فیلتر کنه و وابسته به سپاه نیستن رو به شما معرفی خواهیم کرد. اپرا فری وی پی ان. اپرا یک فیلتر شکن قابل اعتماد و امنه که همچنان در اکثر نقاط ایران قابل دسترسیه. وی پی ان پروکسی مستر. این فیلتر شکن به وبگردی شما تو اینترنت بدون شناسایی شدن کمک میکنه. وی پی ان ماستر. بیشتر از 1,000,000 نفر از این اپلیکیشن فیلتر شکن در سراسر دنیا استفاده میکنن. همچنین تو امتیازدهی رتبه پاده 4.7 رو از استفاده کنندگان دریافت کرد. وی پی ان ربات. این فیلتر شکن بیشتر به امن کردن ارتباطات صوتی و تصویری شهرت داره. بسیاری از راه‌های ارتباطات صوتی و تصویری ایمن در ایران محدود شده. از این فیلتر شکن تو ایران بسیار کاربردیه. XVPN Unlimited Proxy. این فیلتر شکن بیشتر به درد iOS ها میخوره چون رتبه 19 رو در بین بهترین اپلیکیشن های اپ استور کسب کرده. شما چطوری از صد فیلترینگ جمهوری اسلامی میگذرید؟ خانم نورا، سلام. نورا خانم یا آقا نمیدونم. نورا هستم از تبریز. 10 سال است به لطف الله هدایت شدم، الحمدلله. اگر اجازه بدید چگونگی موحد شدن را بازگو کنم. بسیار خوب. برای من داستان هدایت ها بهترین داستانه. زنی 44 ساله هستم. 2 فرزند 20 ساله و 14 ساله دارم. 22 سال از زندگی مشترک را سپری کردم. در خانواده شیعی متولد شدم. عقیده به قبر و بارگاه داشتم، به اینکه امام ها حاجت میدهند. نماز میخوندیم، حج میرفتیم، اهل خمس و رعایت حجاب و هیئت و به خانه آوردن، در عاشورا غذا پختن و بین مردم تقسیم کردن بودیم. ولی و البته خانواده هم پسر را به دختر ترجیح میدادند، دختر را به چیزی نمیانگشتند. با قرآن بیگانه بودیم. سالی 1 بار در ماه رمضان قرآن را به خاطر ثوابش با زحمت و بیمیلی روخانی میکردیم. شنیده بودم قرآن 1 ظاهر و 7 بطن دارد. شیعه اینجوری قرآن معرفی میکنه.
و هر بطنش باز 7 بطن دارد، چنان یاجوج و ماجوجشون کسی سراغش نره. طوری فهم قرآن در نظرم مشقت بار بود که صعود به قله اورست برام راحت‌تر از آن جلوه میکرد. در سن 22 سالگی به طور کاملا سنتی ازدواج کردم و تاکنون الحمدلله زندگی خوبی داشتم. 12 سال قبل از گوینده یک برنامه دینی در یکی از شبکه‌ها شنیدم که هر گونه نسبت شفا دادن به غیر از الله شرک است. این که به مشهد زنگ میزند و میگن گوشی تلفن را به سوی قبر امام رضا بگیرید تا من از او حاجت بخوام شرک است. همینطور آیه‌ای از قرآن که الله در قیامت از عیسی میپرسد آیا تو به مردم گفتی که تو و مادرت را 2 خدا سوای من بگیرند؟ و اینکه بسیاری از رجال دینی از خود کتاب می نویسند و به الله نسبت میدن. بسیار تعجب کردم وقتی اینا رو شنیدم. یعنی آیه ها و معنی سوره ها را از اول تا آخر خوندم و دیدم قرآن چندان هم سخت و مشکل نیست، میتوانم بفهمم. آفرین. به مجرد اینکه فهم شیعه از قرآن شروع بشه تشیع رها میکنه. آخوند مهر زده و فهم مقلدش. و همه درخواست ما اینه که مردم برن سراغ قرآن، خودشون قرآن رو بفهمن. چیزی رو ندونستن سوال کنن به سر کتابی. از آن روز به بعد شفا را از غیر الله نمیخواستم. گذشت تا مادر همسرم که بسیار مهربان بود و من محبت داشت و در زمان بیماریم به من احسان و نیکی میکرد مریض شد. همسرم تک فرزند بود و من تنها عروس. الله توفیق داد و من پرستاری ایشان را به عهده گرفتم. نمیدانم ولی گمان میکنم به خاطر رسیدگی به ایشان الله چند ماه بعد هدایتم کرد. روزی که از عالم‌های اهل سنت را در یک شبکه دیدم تعجب کردم و با خود گفتم اهل سنت هم شبکه دارن؟ مگر اینها به غیر از انکار قدیر به غیر از انکار قدیر حرفی هم برای گفتن دارن؟ بفرمایید. مولویایی که چاپلوسی نظام میکنید که نمیتونید یک حرف حق بزنید. بله. چی میگویند در این شبکه ها؟ و با بی‌توجهی کامل کانال را عوض کردم. یک روز به طور اتفاقی کانال شما را دیدم و خود شما را که با قاطعیت و صراحت میگفتید هر کس علی را صدا بزند مشرک است، هر کس غیر الله را صدا بزند مشرک است، چون صفات و افعال خدا را به غیر خدا داده است. این جمله ها مثل پتک بر سرم خوردن. 2-3 هفته گیج و منگ بودم بین زمین و آسمان. میگفتم از این 34 سال عمرم 10 سال به کودکی و طفولیت گذشته. یعنی من 24 سال کافر و مشرک بودم و خودم خبر نداشتم. دقیقا مشکل همینه. چرا مولها در این همه روزه، مرثیه، رادیو، تلویزیون، منبر، هیئت هیچ وقت شرک و توحید را به مردم نمی‌آموختند؟ اصلا شیعه از شرک حرف نمیزنه، بلکه خودش آخوند شیعه غرق در شرکه. چطور از شرک حرف بزنه؟ یعنی مثال دزد از دزدی حرف میزنه چه بگه؟ یعنی که دزدی حرامه؟ شرابخوار بیاد از شراب خوردن حرف بزنه که حرامه مثلا؟ بله. به هر حال دور از چشم اهل خانه برنامه های شما را دنبال میکردم. خمسی که مجتهدها از مردم میگیرند در اسلام وجود ندارد. امام زمان دروغ است. تشیع در هر دستور اسلام دست برده. نماز، زکات، روزه، حج، شهادتین همه را خراب کرده. با شهادت سوم 2 شهادت اول را از بین برده. بعد از 2 هفته روزی که کسی خانه نبود شهادتین را با صدای بلند طوری که خودم میشنوم گفتم. نماز و وضویم را اصلاح کردم الحمدلله. روزم را به موقع افطار کردم. به توصیه شما قرآن را بدون پیش‌داوری، بدون پیش‌فرض، بدون تعصب شروع به خواندن کردم. فقط همین میخواد. مردم به قرآن وصل کنید، به خداشون وصل کنید. دلها با خداه. هر آیه را که میخوندم برخلاف تشیع میدیدم از خودم تعجب میکردم چطور قبلا این کتاب را نخوانده بودم. به لطف الله 1 ماه تمام تلاش کردم تا توانستم صدا زدن غیر خدا را که عادتم شده بود ترک کنم. اکنون بعد از 10 سال هنوز که هنوز است آیه های توحیدی را با ولع میخونم. سیر نمیشوم از خواندن آنها. از هیچ چیزی به اندازه خوندن معانی سوره های مکی لذت نمیبرم. الله اکبر. تمام قرآن را دوست دارم ولی آیه 62 سوره حج و آیه 30 سوره لقمان تنها خدا حق است و هرچه غیر از او میخوانند باطل است. این آیه را که در 2 سوره تکرار شده جور دیگری دوست دارم. نمیتوانم توصیف کنم.
یک دفتر برداشتم و تمام آیه هایی که کلمه های عین هم یا مشابه هم داشتن می نوشتم. به هدف آیه ها فکر می کردم و با اعمال و عقاید شیعه ها مقایسه می کردم و پیش از پیش به جهل خودم در گذشته پی می بردم. چند نفر از اقوام را مخاطب قرار دادم و گفتم من اشکال دارم، میتونید اشکال من را برطرف کنید؟ قرآن گفته غیر خدا رو صدا نزنید، ما چرا صدا میزنیم؟ یکی میگفت میتوان هم خدا رو هم 14 معصوم را صدا زد. آره دیگه 14 معصوم جای 14 خدا هست. نعوذ بالله، جای خدا رو گرفتن. یکی میگفت بله خدا گفته ولی علی را میتونیم صدا بزنیم. دیگری میگفت پیامبر خدا رو به علی قسم داده تا مشکلش حل شود. آن دیگری میگفت پیامبر غیر خدا رو صدا نزده چون پیامبر بوده، کامل بوده و نیاز نداشته، اما ما گناهکاریم و نیاز داریم، میتونیم غیر خدا رو صدا بزنیم. من دقت میکردم دیدم هیچ کدام از آنها با شنیدن عبارت من دون الله مثل من یکی نمیخورند و تعجب نمیکنند. دلها دست خداست. گویا از قبل این قضیه را میدونستند که نباید غیر خدا را صدا بزنند، ولی لج دارند و نمیخواهند از عقیده اشتباهشون برگردند. به قول ما تبریزی ها میخواهند عقب از دیوار بالا بروند. آیه قرآن نشانشان میدادم که الیاس علیه السلام میگوید آیا بر را میخوانید؟ بهترین خالق را رها میکنید؟ حاج و واج مرا نگاه میکردند ولی بازم بر عقیده خود پابرجا میموندند. به هر حال در کار دعوت توفیقی به دست نیاوردم. مصحفی که در دست دارم از بس که ورق زدم جلدش کلان از بین رفته. خدا به شما برکت بده. خودم دوباره صحافی کردم. صفحاتش زرد و تیر رنگ شدند. به ندرت صفحه‌ای پیدا می شد که معنی غلط آیه را قلم نزده و معنی درست را ننوشته باشم، چون در ایران معنی قرآن را تحریف می کنند. 500 سال از سال 906 هجری قرآن در ایران دستبرد زده شده. شیعه با قرآن همون کاری را کرده که یهود با تورات کرده، نصارا با انجیل کردند. قرآن چنان انسان را زیر رو می کند که کسی که در خانواده رشد یافته که مادرش برای هر مسئله کوچک و بزرگی به صحابه زبان املال اهانت می کرد، اکنون در شبانه روز چندین نوبت دعا می کند که یا الله مرا با صحابه مشهور کن. ای خدایا، موقع موحد شدن از خدا خواستم دیگر هرگز مرا به دوران شرک و کفرم باز نگرداند. یا الله، و اگر قرار باشد من غیر خدا را صدا بزنم جانم را بگیرد. همسرم با من هم عقیده بود ولی احساس خطر میکرد و تمایل نداشت من با شبکه‌های توحیدی نگاه کنم. بنابراین 2 سال بعد شبکه ها را پاک کرد. هرچی اصرار کردم فایده نداشت. خداوند که فقط از راه شبکه ها نیست که هدایت میکنه. هر کسی در صحرای افریقا باشه، در جنگل آمازون باشه، خدا را بخواد خداوند وسیله براش میفرسته برای هدایتش. شبکه ها وسیله بیش نیست. کعبه سنگ نشانی است که ره گم نشود. حاجی احرام دگر بند و ببین یار کجاست. هرچی اصرار میکردم فایده نداشت. از الله میخواستم شبکه شما را من برگردانم. 6 سال بعد دعایم مستجاب شد و توانستم برنامه شما را در گوشی همراه دنبال کنم. سال گذشته همسرم به شدت بیمار شد و 40 روز در ICU بستری شد. پزشکان قطع امید کردند. اقوام و آشنایان به من گفتند به دامن ابوالفضل بینداز بیا، ولی من میگفتم من تنها از الله شفا میخواهم و آنها تعجب میکردند. همسرم 25 روز در کما بود. پزشک به من گفت حالش وخیم است. در این شبهای محرم از حسین بخواد تا شفا بدهد. آمدم خانه و تا صبح دعا کردم که الله تو یونس را از تاریکی شب و دریا و شکم نهنگ نجات دادی و بیماری او را شفا بخشیدی. تو ایوب را شفا دادی، چشمان یعقوب را تو شفا دادی، آتش را تو بر ابراهیم سرد و بی خطر کردی، تو عیسی را بدون پدر خلق کردی، عصا را تو اژدها کردی، ید بیضا کار تو بود، نجات یوسف از چاه و زندان کار تو بود. تو کسی هستی که طعام میدهی و سیراب میکنی و شفا میبخشی. شفا در دست توست. تو دریا را شکافتی، تو ماه را 2 نیم کردی و تو پیامبر را با تار عنکبوت نجات بخشیدی. من و همسرم را از این غم و تاریکی و بیماری نجات بده. الله اکبر. فردا ظهر به بیمارستان رفتم.
دیدم همسرم از صبح به هوش آمده است. آیه قرآن این چنین مؤمنان را نجات میدهد. دکتر مولازاده، دعا میکنم به زودی شما را در ایران ببینم و به امامت شما جماعت قام بکنم. در پناه الله باشید. بارک الله فیک. بهترین داستانی که تونستم بخونم. خدا به شما برکت بده. نمیدونم تا اینجا تمام شد یا هنوز چیزی داره بعدش، چون گویا که تمام شده. بله. خدا به هدایتتون برکت بده و شما را از پیشاهنگان توحید و دعوت در تبریز بگردانه و برادران عزیز ترکمان را به وسیله شما و امثال شما هدایت نصیب کنه. آقای محسن هدایت شده، داستان هدایت شدگان را برای ما هم بفرست. چشم، انشاءالله بعد از برنامه براتون میفرستم. آقای مرتضی از خرمشهر، بله الان برنامه زنده است. آقای محسن هدایت شده، داستان خانم نورا بسیار جالب بود. من دوست دارم روزی مثل شما دعوتگر باشم. من نمیدونم شما الان برنامه بنده رو میبینید یا نه، ولی سعی میکنم بعدا به شما جواب بدم انشاءالله بعد از برنامه، اگه خدا توفیق بده.
آقای اشکنام هدایت شده: سلام پدر مهرم، خیلی خوشحال شدم که خانومی از تبریز هم شهری هم هدایت شدن. خداوند به هدایتشون برکت داد. آمین یا رب. چندین نفر از تبریز هدایت شدن. خب اگه برنامه رو میشنوید، آقایی که راجع به مدرسه سوال کردید، مدرسه علامه احسان الهی ظهیر که به دست اطلاعات دژخیم ایران ترور شد در لاهور، که از بهترین مدارسه، لیکن فعلا ایرانی قبول نمی کنن. و عرض کردم اگه بتونید در جامعه ابوبکر پاک کراچی بریدم خوبه، بخصوص شما دارید دیپلم میگیرید. جامعه دراسات هم خوبه در کراچی، شاید بعدا راهتون به لاهور باز بشه. خداوند بهترین براتون انتخاب کنه. آقای یوسف از هلسینکی: همینطور که خواهر هدایت گفت، از طریق اینترنت برنامه رو میبینه. بخش زنده اینترنت خیلی مهمه برای کسانی که ماهواره ندارن. بخش یوتیوب متوقف شده. یوتیوب فکر کنم دوباره شروع شده، لطفا دوباره راه اندازیش کنید. قرار شد یوتیوب دوباره شروع بشه. بله دراسات هم خوبه، جامعه دراسات خوبه. آقای محمد: خب دوستان، همه شما رو به خدای بزرگ میسپارم. شب روزتون بخیر هر جا که هستید. روزه دوشنبه فردا یادتون نره. در این شبهای طولانی نماز تهجد هم یادتون نره. برای ما مسکین هم دعا بکنید. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. تا بگوید رفته همراه حرام، گوش گوید چیده ام سوء الکلام. مسلم از سر نبی بیگانه شد، باز این بیت الحرام بتخانه شد. تا نداری